سلام علیکم دوستان عزیز. در این ویدیو خواهید دید که چگونه فیسبوک خود را پرایوت یا شخصی سازیم که هیچ کس نتوانه پستی که ما میگذاریم یا چیزی را که شیر میکنیم ببینه یا چک بکنه. برای دانستن این پس لطفاً تا آخر ویدیو ما را همراهی نمایید و برای حمایت از ما کانال ما را سابسکرایب نمایید. فیسبوکتان را باز کنین. زمانی که فیسبوکتان را باز نمودین در قسمت بالا بالای سه خطی که دیده می شود کلیک بکنین. بعد از اون در قسمت پایین بالای سیتینگز اند پرایوسی باز کلیک بکنین. در قسمت بالای پرایوسی شارتکتس کلیک بکنین. در اینجا دوستان بالای یک گزینه کلیک بکنین. ریویو a few important privacy settings بالای از این کلیک بکنین. این 4 سیتینگز را در قسمت ما شما چه میکنیم؟ یک بار ریویو میکنیم یا میبینیم. در قسمت اول کلیک بکنین Who can see what you share بالای از این کلیک بکنین. بالای دکمه کانتینیو در قسمت پایین باز کلیک بکنین. دوستان بالای هر کدام اینا کلیک بکنین. آنلیمی را انتخاب بکنین. بالای گزینه بعدش هم همچنان کلیک بکنین. آنلیمی را انتخاب بکنین. بالای یک گزینه بعدی در قسمت پایین کلیک بکنین. آنلیمی را انتخاب بکنین. این 4 تا را آنلیمی را انتخاب بکنین. بعد از اون بالای دکمه نیکست کلیک بکنین. در قسمت هم دوستان بالای از کلیک بکنین. آنلیمی را انتخاب بکنین. قسمت بعدی داریم دوستان. این دیگه را فرندز را انتخاب بکنین در بخش استوری. بعد از اون بالای دکمه نیکست در قسمت پایین کلیک بکنین. باز بالای دکمه نیکست کلیک بکنین. این قسمت تمام شد. تاپیک بعدی را ریویو میکنیم. بالای ریویو کلیک بکنین. در قسمت باز بالای این دکمه دیگه کلیک میکنیم. این تاپیک دیگه، این موضوع دیگه How to keep your account secure بالای از کلیک بکنین. در قسمت پایین بالای کانتینیو تب بزنین. بالای اسکیپ کلیک بکنین. بالای اسکیپ کلیک بکنین. باز بالای اسکیپ کلیک بکنین. بالای ریویو انادر تاپیک کلیک بکنین. باز این تاپیک بعدی را ریویو میکنیم. How people can find you on Facebook بالای کلیک بکنین. بالای دکمه کانتینیو کلیک بکنین. در قسمت دوستان بالای از کلیک بکنین. ایرا فرندز و فرندز انتخاب بکنین. قسمت بعدی داریم دوستان. بالای نیکست کلیک بکنین. باز این دو دانه را هر دویش آنلیمی انتخاب بکنین. فون نمبر و ایمیل را باز بالای نیکست کلیک بکنین. بالای نیکست کلیک بکنین. بالای ریویو انادر تاپیک کلیک بکنین. این تاپیک بعدی را ریویو میکنیم. Your data settings on Facebook بالای از کلیک بکنین. بالای کانتینیو کلیک بکنین. بالای نیکست کلیک بکنین. بالای نیکست کلیک بکنین. بالای نیکست کلیک بکنین. ریویو انادر تاپیک. این 4 بخش تمام شد دوستان. قسمت بعدی میریم. در اینجا بالای سی مور پرایوسی سیتینگز کلیک میکنیم. باز در قسمت اکتیویتی در اینجا یور اکتیویتی در این قسمت میبینین دوستان. در این قسمت هر چیزی را که دیدین آنلیمی را انتخاب بکنین. Who can see your future post بالای از کلیک بکنین. بالای از کلیک بکنین. آنلیمی را انتخاب بکنین. به شکل خودکار آنلیمی انتخاب شده. بالای دیگه شم کلیک بکنین. بالای دیگه نوشته است که لیمیت who can see past post بالای از کلیک بکنین. بالای لیمیت past post کلیک بکنین. بالای لیمیت past post کلیک بکنین. بعد از قسمت بعدی قسمت های بعدی را به همین شکل دوستان بالایشون کلیک بکنین. آنلیمی را انتخاب بکنین. هر جایی که فرندز دیدین آنلیمی را انتخاب بکنین. در این قسمت که استوری نوشته است استوری را فرندز انتخاب بکنین. چون در این قسمت آنلیمی نداریم. فرندز را انتخاب بکنین. تمام اینها را به همین شکل انتخاب بکنین. بعد از این دوستان فیسبوک شما کاملا خصوصی میشه یا پرایوت میشه که هیچ کس نمیتونه و فیسبوک شما دسترسی پیدا بکنه یا فیسبوک پستی را که شیر میکنید یا شریک میسازید هیچ کس نمیبینه.
دوستان به این طریقه شما می توانید فیسبوک خود را مکمل شخصی یا خصوصی سازین. اگر این ویدیو خوشتان آمده باشد لطفاً کانال ما را سابسکرایب نمایید تا ویدیوهای بعدی. الله حافظتان.